درود وقت همه عزیزان بیننده و خیر. موضوع محوری این هفته بحث پویش خودشناسی است. من احمد زاهد همایون هستم و مهمانان برنامه بانو افت سلطانی، آقای نواب فقیریار، آقای تسل سردار و همچنان رحمان الله اقبال بارک. خیلی خوش آمدید. خب بحث را از شما آغاز میکنیم آقای فقیریار. هدف از خودشناسی چیست و چرا بحث خودشناسی وجود داره؟ تشکر. سلام به شما، سلام به مهمانان و همه حاضرین در استودیو. قبل از اینکه به سوالتون پاسخ بدم، میخوام یک شعر در وصف خودشناسی بگم. به مولانا میگم روزها فکر من این است و شبها سخنم، که چرا غافل از آل و دل خویشتن. هدف از خودشناسی بروز استعدادهای خود انسان است. وقتی که یک انسان خود را نشناسه، چقدر میتونه که همو استعدادهای خود را بروز بده و استعدادهای خود از خود بکشه و با مو استعدادهای خود بیاده. و به قول اریک فرام می که هدف بشر باید باز کردن تومار بالقوه خود انسان باشه، نه به دست آوردن کالا و ثروت که در جهان امروزی است. اگر روی جمله اریک فرام بحث کنیم، بس خیلی کلانه دارم. به طور خلاصه براتون میگم که انسان باید امو استعداد درونی خود و امو قوه که در خودش نهفته است باید بروز بده و سرش کار کنه و استعداد خود که داره برملا بسازه. نه اینکه مثلا شخصا اگر من براتون بگم خود میشناسم، درست؟ وقتی که خودت درست نشناسم و امو تمایل خود در نسبت به خودشناسی، به ثروت و پول و بعض اشیاء دیگه دنیایی که هستن بیافزایم، پس از مسائل خودشناسی گناه بود. با شما برمیدیم. تشکر. آقای سردار، ما چگونه میتوانیم به خودمان بیندیشیم و راههایی که خودمان را دریابیم کدام هستند؟ اول تر از همه سلام به شما حاضرین در مجلس و حاضرین در استودیو. خب در پاسخ به سوال شما باید بگویم که راههای زیادی وجود داره برای خودشناسی. اول راه مهمی که وجود داره ارج گذاشتن یا وقت گذاشتن بر خود فرد است. خود انسان وقت با خود فکر میکنه، با خود وقت میگذاره که من چگونه یک شخص هستم، در جامعه من چی تأثیر دارم، نقش من چیست. و راه دومش مطالعه است. میتونه انسان از کتاب های روانشناسی، کتاب های دینی مطالعه کنه و خودش را بشناسه. و یک راه دیگه که محققین و دانشمندان تحقیق کردن، مشوره گرفتن از اشخاص بزرگ یا کسایی که در عالمان دین یا عالمان دیگری که در جامعه وجود داره، از او مشوره گرفتن درباره اینکه انسان چگونه خودش بشناسه. شما کدام راه دیگری پیشنهاد میکنین یا با آقای سردار موافق هستین؟ چگونه میتوانیم به خودمان بیندیشیم و راههایی که ما میتوانیم به خودمان بیندیشیم کدام؟ سلام تاسو تاسو د باندې مدرن لیدونکو ته موږ د ډېر لارو نه کوي چې خپل ځان وپیژنو. د بیلګې په توګه کوي چې د هغه کسان چې په ټولنې کې مطرح دي یا ویاړونه یې راوړي دي، د هغه کوي چې هر قشر نه وځي، د هغوی ته په کتنې سره باید موږ ځان وپیژنو او خپل ځان ته په کتنې سره چې موږ کومې ستونزو سره لاس ګرېوان یو، څه غواړو، موخه مو څه دي، او د څه لپاره، او اصلي هدف د موږ د خلقت اصلا په دې دنیا کې څه ده. که دغه اصلي مادې ته موږ دغلته فکر وکړو، نو موږ کولی شو هم د دنیا او هم د آخرت کامیابي ته ورسېږو. او د ځان پېژندنې خبر ډېره دي، نن سبا ډېره مطرح ده او ډېر مهم اصل ده. انسان چې کوم انسان چې ځان ونه پېژني، هغه نشي کولی چې خدای وپېژني، او دغه هستي چې کومه ده دغه ناسم درک نشي کولی ولري. به شما برمیگردیم آقای اخبالواک. خب بانو افت، اشخاصی که در زندگی خودشون را شناختند از نظر شما چگونه افراد هستند؟ به نامیت خدا من سلام تقدیم میکنم به مهمانم. افرادی که خود در زندگی میشناسند طبعا افراد خیلی موفق میباشند. افرادی هستند که بیشتر به خود ارج میگذارند، ارزش به خود قائل میشن و شخصیت به خود قائل میشن. و این گونه افراد افرادی هستند که در زندگی خیلی به موفقیت بیشتر میرسند، چون همیشه به چیزهای کوشش میکنه، به چیزهای فکر میکنه که میخواهد در زندگی به او برسند. و افراد موفق افرادی هستند که خود بشناسند،
و بعد از اینکه خود شناختن بتونن که جامعه را بشناسن و با مردم جامعه اینکه اونا چگونه رویه کنه، چگونه شخصیت به مردم جامعه قائل شون و طرف مقابلشان اینگونه افراد میشن. آقای فقیدار، آقای اخبالباک به این باور هستن که با انتخاب الگو ما میتوانیم خودمان را بشناسیم. چقدر انتخاب الگو تاثیرگذار است روی خودشناسی؟ از نظر من الگو به یک شخص که هدف قرار میده به نظر من خوب نیست. خود انسان خود باید امو استعداد درونی خود را برملا بسازه و بالای خود کار کنه. از جوانایی که امروزه یک الگو را قرار میده و میخواهد که من باید مثلا یک ورزشکار اگر به طور مثال براتون بگیم مثلا من باید باز محمد مبارز باشم، نه خیر، تو توانایی بیشتر از باز محمد مبارز و میتونی که بیشتر کار کنی و زحمت بکشی که از باز محمد مبارز کده بیشتر جلب توجه مردم قرار بگیری و مشهور و امو استعدادهای درونی خود که برمرا ساختی سرش کار کنی، میدانم که دیگرها خودت اول بو قرار بده. آقای سردار، شما در کدام جناح قرار دارید؟ آیا انتخاب الگو روی خودشناسی تاثیر گذار است یا خیر؟ خب انتخاب الگو ای باز دو جنبه داره، هم خوب داره هم بد. چگونه؟ شما اجازه بدین. وقت انسان الگو یک نفر قرار میده میتونیم بگیم که یک الگوی خوب اگر البته، نه الگوی بد. وقت الگو میتونیم که او را الگو وقت قرار داد اونم کارهایی که او میکنه یا اون شخصیت که او است، نه شخصیت از او کپی کنه، از اون کرکتر، از اون رفتارش نباید کپی کنه، از کارهای مثبت از او باید کپی کنه و امو از خود یک شخصیت بسازه و میتونه که یک الگوی خوب برش قرار بگیره و الگوی بگذاره شما که من بعدش براتون میگم. بعد به گونه مثال یک بچه که نو از مکتب فارغ میشه یا یک قدر مطالعه نداره، یک بچه فیلم الگو قرار در راه روان میباشه، اگه سه نفر یک فیلم دیده میباشه سه نفر زده میتونم که از او درگیر میشه و یه میتونه یک الگوی بد میشه. الگو هم خوب داره هم بد. به شما برمیگردیم آقای سردار. آقای اخبالباک، اشخاصی که خودشان را نمیشناسند در زندگی از نظر شما چگونه افراد هستند؟ هر کسان چه خپل ځان څخه معلومات نه لري، از ځان پیژندنې څخه ناخبرې، هغه په ټولنه کې موږ د دې شاهد چې ډېر داسې کسان شته ده چې حتی تعلیم حاصل کړی ده، د لیسانس کچې پورې، حتی د ماستري تر کچې پورې، خو د ځان پیژندنې څخه څه معلومات نه لري، نو د ډېرو ستونزو سره لاس ګرېوان ده، ناهیلي یې. حال دا چې دوی یو دندې ته اپلای کوي، هغه کار یې نه کېږي، په هر دلیل هغه دندې ته دوی نه رسېږي، نو دوی ناهیلي کېږي. او بغیر د کسانو څخه نور هم د موږ په وطن کې چې یو د دریم هیوادونو له جملې څخه ده، نړۍ څخه ده، نو دلته ډېرې ستونزې دي چې خلک هغه سره لاس ګرېوان دي. نو زما په اند باید چې خلک د ځان پیژندنې په اړه ډېر تحقیق وکړي او تعلیم ته مخه وکړي او د خپل د خیر او د پلاح لپاره کار وکړي. کسانی که خودشان را نمیشناسند آیا بر اطرافیانشان ضرر میرسونه؟ در دیر جوابت خبر در کم کسان چیزا نپیجنی، لکه از تا دبگل گذر کم لکه دامو خالیپین او یا حقا کسان چی زن نده پیجندالی او در آخرت سخه یا دول نه خبر دی، در قیامت دورازی سخه، در خدای در حساب و کتاب سخه دی سخه نه خبر دی، او در دنیا ای جون دی لذت لپاره خلکو تا هر راز ستونزې ولاړوي او هغوی ته ضرر رسوي، نو دا یو نوه خل د خپلو اطرافیانو ته ضرر رسوي. شما این گونه افراد اشخاصی هستن که خودشان را نمیشناسند؟ بلکل. خب بانو سلطانی، اشخاصی که شناخت درست ندارند چه مضرات را میتونه به بار بیاره؟ اشخاصی که شناخت درست از خود زمانی که نمی داشته باشن قضاوت های بیجا در مورد مردم میکنن، میتونه که او قضاوتایشان در مورد مردم زمانی که شخصی که خود نمیشناسد، چون آگاهی زمانی که انسان خود نشناسد طبعا اول شخصیت به خود قائل نمیباشه و زمانی که شخص به خود ارزش قائل نباشه هیچ وقت نمیتونه به طرف مقابل خود ارزش
ارزش قائل باشن و طبعا مشکلات بسیار زیاد در جامعه به بار می آورد و به طور مثال گفته میتونیم خودبینی که انسان زمانی که کارایی که یک شخص میکنه اگر او کار اشتباه هم باشه به نظر خود از او بسیار خوب است. یا مثلا در جامعه امروز ما بیشتر امی افراد بیشتر شده، حتی گفته میتونیم از 50% بیشتر از این افراد که یعنی خود نمیشناسن و کوشش میکنن که دیگرها را قضاوت کنن، در مورد دیگرها صحبت کنن، این که از ترس لباس پوشیدن شروع تا ترس کرکتر صحبت کردن و همه موضوعاتی که ما ببینیم امروز جامعه ما دچار همچو اشخاص بیشتر هستن و واقعا یه جای تاسف است. از نظر شما خودبینی با خودشناسی چه تفاوت داره؟ خودبینی خودشناسی ای است که ما خودم شناسیم، زمانی که خودش شناختیم میتونیم که به طرف مقابل خود هم بشناسیم، اما خودبینی قسمی است که زمانی که ما یک کار میکنیم فکر میکنیم که او درست است از نظر ما، اما امکان داره او از نظر بعضی ها اشتباه باشه و خودبینی همیست که ما هر کاری را که میکنیم او را اگر اشتباه هم باشه او را درست فکر میکنیم، در حالی که همچون یک چیزی وجود نداره. میان برنامه یک کوتاه دوباره برمیگردیم. رنا چشمنداز شخصیت‌های پویا. دوباره خوش آمدید. خب آقای سردار، معیارهای اصلی خودشناسی از منظر اسلام به نظر شما چی میتونه باشه؟ معیار اصلی خودشناسی همون قرآن شریف است که در قرآن آمده که انسان چی منزلت داره، انسان اشرف المخلوقات خطاب کرده. میار اولش ای است. میار دوم میتونیم بگویم کتاب‌های بیرونی یا احادیث شریف، کتاب‌هایی که دانشمندان نوشتن درباره خودشناسی، میارش ای را میتونیم بگویم. شما در این بحث که معیارهای اصلی خودشناسی قرآن است و همچنان کتاب‌های دیگری که آقای سردار نام بردن، شما با آقای سردار موافق هستین یا کدام گزینه دیگری را میخواید پیش بکنید؟ د خبر سردار د خبر په تایید سره زه باید ووایم چې قرآن کریم او احادیث دا یو منبع د ځان پېژندنې کیدای شي اوسي، او د دغه څخه سیوا موږ کولی شو د صحابه کرامو او د هغه غښتلو کسانو څخه یوه بېلګه ولرو چې ځان پېژندنې ته رسېدلي او ښه کرکټر په تېر وخت کې او اوس جامعه کې لري. آقای فقیریار، از نظر شما موانع خودشناسی کدام هست؟ تشکر. موانع خودشناسی از نظر ما همو ضمیر خود آگاه و خود ناآگاه انسان است. ببینیم اگر کسی از ضمیر خود آگاهش استفاده کنه میتونه که زندگی راستین را به پیش بگیره، و اگر از ضمیر ناخود آگاه خود استفاده کنه به مرور زمان هم از خود دور میشه و هم از همون مسائل محیطی اطراف و خودشناسی و خداشناسی. ضمیر ناخودآگاه بیشتر باعث خودشناسی انسان میشه، به خاطر اینکه وقتی من در مقابل شما قرار میگیرم برای چند لحظه که طرف شما میرم و بعد که برم این لحظه را فراموش میکنم، چون امی زمین ناخودآگاه ماست که امی توقف پیدا میکنه. اگر من دوامدار طرف شما زنگ کنم و ادامه صحبت رو با شما بیشتر کنم، این زمین خودآگاه ماست که ما رو بیشتر تقویت میکنه که با شما گپ بزنم و بیشتر سخن بگویم. ایجاست که زمین ایجاست که خودشناس مانع خودشناسی و انسان شناسی ما امی دو زمین ما میشه، یکی زمین خودآگاه ما، یکی زمین خودآگاه. خیلی سپاسگزار.
بانو سلطانی، از نظر شما بهترین دوره خودشناسی کدام دوره است؟ بهترین دوره خودشناسی همین دوره جوانی و نوجوانی افراد می باشه، چون افراد در این سنین زمانی که قرار داره میتونه که خود تغییر بده و یک تغییر مثبت در زندگی خود ایجاد کنه. مثلا اگر فرد جوان یا نوجوان می باشه، امکان داره بعضی ها اعمال زشت داشته باشن، اما این سنین بهتر است که انسان در سنین جوانی و نوجوانی زمانی که انسان قرار میگیره میتونه که خود بهتر بشناسه، دانش خود بیشتر کنه، به خود بیشتر فکر کنه و این دوره دوره خوب است به خاطر اینکه انسان خود تر بشناسه. سپاس دارم. آقای اخپلواک، از نظر شما بهترین دوره که ما میتونیم خودمون رو بشناسیم کدام دوره است؟ از ما به شخصیان هر دوره چی مونده که از باقی که بهتره او دیر خپل زن پیجندن و بلرو هغه د بلوغ نه په دې خوا او کله چې موږ تحصیلات لاسته راوړو زده کړې کوو او خپل موخو ته په رسېدو کې کوښښ کوو او کله چې خپل موخو ته ورسېدو سالمه موخو ته البته نو هلته زه ویلی شم چې موږ په ښه هغه کې ځای لرو او ښه معیار ده او یا ښه جای ده. ډېره مننه. خب آقای سردار، خودشناسی چند نوع است و خودشناسی عرفانی چند نوع خودشناسی است؟ خب محققین تحقیق کردن، اونا گفتن خودشناسی اصلا به 9 نوع است. خودشناسی روانشناسی، خودشناسی جنسیتی، خودشناسی عرفانی. خب از نگاه شما خودشناسی عرفانی چه نوع خودشناسی است؟ خودشناسی عرفانی دقیق خودشناسی خداشناسی است که می توانیم از طریق آیات مبارکه، از طریق کتاب های دینی، از طریق الگو قرار دادن پیغمبران می توانیم خودشناسی خدا بیشتر بشناسیم و نمی خودشناسی عرفانی می توانیم نمیرم خودشناسی عرفانی بود. بنافر شما به این نظر هستیم؟ تقریبا میشه بگویم که صحبتایی که اینا کردن تا جای درست است. خودشناسی حوزه های مختلف در بر میگیره و همچنان خودشناسی عرفانی یعنی خودشناسی است که زمانی که انسان خود را میشناسه بعدا خدا را میشناسه و خودشناسی عرفانی خداشناسی است که زمانی که ما خدا را میشناسیم تقرب به خداوند جل جلاله می داشته باشیم. زمانی که انسان تقرب به خداوند جل جلاله داشته باشه، نزدیکی به خداوند جل جلاله باعث میشه که انسان شخصیت به خود و شخصیت به طرف مقابل خود، ارزش ها به طرف مقابل خود قائل شوه و همچنان ارزش به خود قائل شوه. خیلی ممنون از حضورت، تک تک شما عزیزایی که حضور به هم رسانیدن در برنامه تشریف آوردن. خب عزیزای بیننده، این بود یکی از برنامه های پویش که با محمد زاهد همایون به اتمام رسید. تا یکی از همکارای در برنامه بعدی در خدمت شما عزیزان قرار میگیره، شما رو به خداوند یکتا و مهربان میسپاریم. صفحه فیسبوک ما رو لایک کرده و همچنان یوتیوب چنل ما رو سابسکرایب کنید. خدا نگهدار. رنا، شکوفایی استعدادها.